سلام دوستان، اومدیم با یه گیم پلی بالاخره گیم پلی رو بذاریم از ویکند ببینیم چه خبره. اینه تیم ما آقا، اینم تیم ما. این تیم ما این مکالیستر که مکالیستر اینا بله که تازه بک کردیم. آرنولدم همینطور و زیدان. بله 96 آقام زیدان. این فکر کنم بازی سومه که من دارم با این ترکیب بازی میکنم. من آقای کیمیچو بازی میدادم، آقای پله وای این پله داغون کرده ما رو. این 97 بد بود. آخه من باورم نمیشه یه پله بهت بده 97 که 6-7 میلیون پولش باشه بعد اینجوری بازی بکنه. همینه دیگه. من از وقتی با این پله بازی کردم خدا وکیلی دیگه پله بالا و پایین نمیرم دیگه. از پله هم با همش با آسانسور. خب امیدوارم بازی خوب باشه. خب برو بریم آقا، اینم تیم طرف رو ببینیم چی داره. تیم رو ببینیم. بله 4-3-3 بازی میکنه. مکالیستر اینم مثل اینکه بک کرد. بریم ببینیم چه خبره. ببین تیم ما بهتر، ولی تیمش بد هم نبود. نه تیمش بد نبود. خب بیلی که دوش اینم گل اول. چه گلی بیرون پا آقام کریس. آقام کریس. من این کریستیانو رونالدو رو اسم می‌کنم تا آخر سال بازی می‌دیم ازش. حالا کیکاف نخوریم صلوات. دیدی چی شد دیگه؟ یارو رفت تو دست پای اون. حس می‌کنم دیگه نرماله این چیزا دیگه. اسم می‌کنم سکسی شدم. خب گرت نازه و میره. خب زیدان وسط بازی جولان میده ها. سون دیگه پاس و لعنتی که اگر همچین اتفاقی بیفته. یه گل فکر کنم وای نرفت تو گل. کجا زد؟ پو مثل این که دوست نداشت. خب دوباره بیل رو میندازه و بیل دلها یه دونه اینطوری یه فینست برس بزن لعنتی. چی جوری نشد؟ ما زیدان رو داریم، غم نداریم خدا. آها ارسی صوفیا مثل اینکه برامون ساخت. دومی ایزا نمیتونی گل بزنی. ولی مکالیسترش واقعا اصلا یه چیز خیلی خفن. خیلی خوب بود. من هم باش بازی کردم، واقعا عالی بود. آقام کریس ارسی پاس. برو دوباره آقام گیر در بغل میندازه. آقام به خودت مسلم 3 تا زدی. 2.99 آخه. مرسی رفیه فکر کنم. خداحافظ. بزن خوشحالمون کن. آقا این بازی اول تیم حریف رو ببینیم. اوه عرب اون بلانشو کرده 93. کریستیانو رونالدو تیمش واقعا تیم ما بهتره ولی تیم تاکسیکی داشت. این معلومه که پلیره. دروازه‌بانش بد بود. نمیدونم خیلی هم بد بود. آرنولد دلها. برو کینیا. اینم بیل. ببینیم چیکار میکنه. اوف نزدیک بودا. یه گل قشنگ. آقام کریس. مرسی. اینم پاس زیبا. موافق. ماشاءالله دروازه‌ها رو تحریر. دوباره هی میخوابه. بابا خوابش میاد بدبخت. خود خر منه دیگه. یه فینس برامون بزن. زاویه موافق. این از یک.
برای من هنوز پسی زد حروم زاده. آقام زیدان بود پسی خود. آقام زیدان پسی خوب، پسی خورش ملسه. او یواش آرام. آرام باشه با یه فینت گل. مرسی. 4 تا دقیقه 25 برو بیرون دیگه یه ناموسم. دارت بندازن. یا دارت با هم ببین چیکار داره خودش میکنه. پدر گذاشته دفاع دروازه‌بان 89 کورتوا گذاشته. بازش چی؟ میره بیرون. ناموسم برو. رفت. دوست دارم. باریکلا. دوست دارم یادت نره. خب یا این یه بازی دیگه میکنیم یا 3 تا بازی یا 4 تا بازی میذارم. بقیه‌شو هر روز 3-4 تا بازی براتون میذاریم از ویکند. آره میشه دیگه. تا اونجایی که جا داره ما میذاریم. 4-2 تقریبا. تیمش خیلی خوبه. تیمش واقعا خوبه. من یکم مشکل توی دفاع دارم. بیا همین اول کار یه تیکو زد. خیلی رفیقمون سفت واسیدی ماشای بزن دیگه. خیلی دفاعیه. آره خیلی سفت رفیقمون. بعد چقدرم این دوتا هم گذاشته AI اینجا. داره این خوب پولی تو براش کیمیشو بازی گذاشته میکنه. اینجا. بیا اینجوری بازی میکنه. اولین نفره دارم میبینم. بالاخره لش باز میشه. خیلی اینه به اون. سفت رفیقمون. بره دیگه. آدم از این کارا بلدم. خالی نکن بابا وسط تو دیگه. نگاه کن. آه گرفت. بابا چرا میندازی تو لایه خودت؟ با گفتم رفت تو. نگاه چجوری بعد می‌زدی پشت پا زودتر. توپو گرفت. نگاه هیچ کس هم نیست. پوکه. بابا گل نشد. نه گفتم گل شد. عجیب بازی میکنه. مخم معلوم بوده میزدم زیر گولیت. نخور این موافقه رو نخور بابا. هام خانوم هام دیگه بس چی واقعا اصلا خود کردی. افتاد نگیره. گرفت. بابا مگه میشه اینطوری مثل ببر بپری تو بگیری دیگه. هیچ کاری دیگه نمیتونم بکنم. نمیدونم چرا. آفساید بابا لعنت به تو. چرا رفت آفساید بود ها. خود بله اینم باختیم. این تیمی رو ببینیم. دروازه‌بان تو رو داره. مارکینز جدیده رو داره. کرویف ایدان 94. کرویف، دمبله کرایوف. 89. تیمش معمولی بود. آره معمولی. چند تا بازیکن خوب ولی داشت دیگه.
کرویفشم عجب دیدی چه دویی داشت دمبله 89 دمبله گلش هم صحبتش زیاده چه به سرش کارم خب میره مستقیم امیدوارم گل فو باز دوباره این گله بابا ما هم این بوفون رو داریم به خدا انقدر این بوفون برای ما سوتی میده انقدر این بوفونه برای ما سوتی همینه میده. دقیقا دیگه دروازه با ما هم نه بعد چرا برگشتم برگشتی اون بر من احمق ای بود برو تو برو یه برو تو یه برو به من نگاه انگار توربو بهش وصله بوفون یه چیزی بگیم برو ویلسون و آقا بزن دیگه زیزو میده به بیزو خب اون رفت تو زیدان فکرشم نمیکرد یه روزی با یه زن به اسم ویلسون بزن تو اگه گل دوم وینس نبود تو این بازی من بازی کلن بکنم 95% گلات با آره فینس کلن این چیکار میکنه میاد میاد همین نگاه این 2.92 خانم ویلسون داره میدوه گل بعدی عالی بیلینگام و هداشو در آورد ای با چه بد دفاع کردم ریدم بعضی وقتا من نمیدونم چه اینطوری میرنم گل بعدی لفت بله لفت رو گرفتیم 4 تا ست 4 تا 3 تا بردیم یه مچ دیگه هم میزنیم بزن که بعد چون دیگه دو شاید 3 تا 5 تا بذاریم 15 تا بازی 3 تا 5 تا میذاریم اونایی که نمیدونن من تو آلمان زندگی میکنم این پینگ میزنه 20 به خدا 200 ایرانه فیکه خیلی گنده یعنی ما در روز که میخوایم بازی کنیم صبح و ظهر و بیشتر وقتا حتی عصر بازی کنده خیلی گیم پلی کنده به خاطر این مجبوریم نصف شب میکرد الان بازی کن خدا مثل تو ایران خیلی فرق نداره نمیدونم چرا این شکلی هستن آقام کریس گل اول همینطوری حرف میزنم و گل میزنم میون من کیم عزیزم نه گره آقای بیل کسی هم نمیره حالا باید فینسو میزدی آقای زیزو زیزو عصبانی اومد ماشالله دیدی تو رو به خدا دیدی وایساد دیدی وایساد یه هوبیل خب اوه
گل. اوه آقام بیل اینطوری بسر هی جا عوضی میکنن. من نمیدونم چرا واقعا. رد شو. خدا این بوفونه میخواست اینم نگیره. بابا حرف بزن یه. خب برای بچه‌ها میگه خالی شادونه. خب بچه‌های تو خونه باید چیز کنی مثلا بگو آقا گزارش بلدی فوتبال گزارش کنم برات. آره مکالیستر توپو میده به این خانومه، پاس میده به آقام کریس، یه فینس امینی میزنه اینجا. خدایا آرنولد ری آرنولد رفت بیرون. خب میده به بیل همیشگی، بیل همیشگی میدوه پاس میده رونالدو. خواهد بفر. خداحافظی خوشحالمون کن. چاو. 5 تا 4 تا. خب دوستان 4 دست بردیم، یه دست رو متاسفانه باختیم با این تیم گلها. فقط من این تیم رو تغییر میدم. فکر کنم الکساندر آرنولد رو باید بردارم. کافو روزایی نه میخوام برونز بار بعدی براتون امتحان کنم. برونز امتحان میکنیم ببینیم چجوری گرفتیمش. آره برونز امتحان میکنیم ببینیم وضعش چونه. امیدوارم که وضع شما همه چونه باشه. چون باشه. چونه خوب باشه آقا. خوب باشید. سعی میکنیم بیشتر ویدیوی گیم پلی از این به بعد بذاریم. خلاصه حمایت کنید دیگه. بچه اون دکمه سابسکرایب رو بزنید و یه لایک هم برامون بذارید. ما تازه کاریم، حمایت کنید به خدا که ویدیو میسازیم. ما فقط میخنده ولی میذاریم. کامنت انگلیسی هم برامون بذارید یادتون نره. فارسی هم روز فارسیشو بذارن. خوشحال شدم تا ویدیوی بعدی. خدا